درود بر شما دوستان عزیز، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. وحید خیراندیش هستم و با معرفی یک اندیکاتور کاربردی در خدمتتون هستم. اندیکاتور والیوم پروفایل که مشابه این ابزار رو توی تریدینگ ویو داریم. این رو برای متا تریدر آماده کردم، هم متا تریدر 4 و هم متا تریدر 5 با دو تا ویژگی مهم. یکی این که قابلیت این رو داره که از داده‌های تایم فریم پایین‌تر استفاده کنه برای محاسبه و ترسیم دقیق‌تر، و ویژگی مهمتر این که تنظیمات اون رو به شکل پنل میتونیم روی چارت داشته باشیم برای دسترسی سریع‌تر. من جسارت میکنم ابتدا یک مقدمه رو راجع به والیوم پروفایل عرض بکنم خدمتتون که توی یک محدوده زمانی این ترسیم میشه. مثلا میتونه طول یک روز باشه، یا مثلا مدت زمانی که یک لگی شکل گرفته، مثلا این لگ سعودی رو در نظر بگیریم که از اینجا شروع شده تا اینجا ادامه پیدا کرده. توی این محدوده ما بیشترین قیمت و کمترین قیمت رو پیدا میکنیم و این بازه قیمتی رو تقسیم میکنیم به یک تعدادی ردیف که این تعداد آپشنال و انتخابی هستش و هر عددی میتونید در نظر بگیرید. مثلا 10 تا ردیف یا 8 تا ردیف، هر چند تایی که بخوایم میتونیم در نظر بگیریم و توی هر کدوم از این ردیف ها باید محاسبه بکنیم که توی این بازه زمانی چه حجمی از معاملات انجام شده. مثلا من اینجا رو بخوام در نظر بگیرم، خب این کندل کاملا توی این ردیف هستش، پس هر حجمی توی این کندل معامله شده مربوط به این ردیف هست. ولی خب خیلی از کندل ها هستن مثل این کندل که یک بخشی از اونها توی این ردیف هست، یک بخشی توی ردیف دیگه، و ممکن است حتی کندلی طولش زیاد باشه و چندین تا ردیف رو هم پوشش بده. برای اینکه محاسبه دقیق تر باشه معمولا اینجوری هستش که میایم از دیتای تایم پایین تر استفاده میکنیم. مثلا الان اینجا تایم فریم 1 ساعته هستش، ما میتونیم این 1 ساعت رو تقسیم کنیم به 60 تا تایم فریم 1 دقیقه. اون موقع احتمالا ما دقیق تر میتونیم تشخیص بدیم که هر کدوم از این 1 دقیقه ها مربوط به کدوم یک از این ردیف ها هستن و در نتیجه محاسباتمون دقیق تر خواهد بود. هرچند توی 1 دقیقه هم باز کندل هایی خواهیم داشت که توی 2 تا یا 3 تا ردیف باشن که اون موقع دیگه به نسبت این که چقدر از طول اون کندل توی کدوم ردیف هستش حجم رو توی ردیف های مختلف تقسیم میکنیم. این فرمولی است که کلا استفاده میشه. حجم هر کدوم از این ردیف ها رو که حساب کردیم، میایم اون ردیفی که بیشترین حجم داره رو انتخاب میکنیم. مثلا فرض کنید این ردیف بیشترین حجم رو داشته، بهش میگیم پوینت آف کنترل یا POC، و برای ترسیم باکس از ابتدای بازی زمانی تا انتهای بازی زمانی یک باکسی رو ترسیم میکنیم. باکس مربوط به بقیه ردیف ها به نسبت حجمشون خواهد بود، یعنی نسبت حجم هر ردیف به این بیشترین حجم مشخص میکنه که طول این باکس چقدر باشه و باکس مربوط به ردیف های مختلف با طولی که حالا حجم اونها در واقع داره تعیین میکنه ترسیم میشه و نهایتا یک پروفیلی به دست میاد که این پروفیل حالا ممکنه شکل‌های مختلفی داشته باشه. هر تحلیلگری یک برداشتی از اون رو داشته باشه. مثلا ممکن است یک شکلی شبیه به دی انگلیسی داشته باشه، یا بیشتر حجم بالا باشه شبیه پی انگلیسی باشه، یا بیشتر حجم پایین باشه شبیه بی کوچیک باشه. ولی خب این جزء موضوع بحث ما نیست، این که چه شکلی میخوایم از این سیگنال دریافت بکنیم. خب این دیگه برمیگرده به روش تحلیلی شما. ما داریم این ابزار رو معرفی میکنیم و حول و حوش این POC یک محدوده ای از این ردیف ها رو میتونیم انتخاب بکنیم که حداقل 70% از حجم کل معاملات توی این محدوده انجام شده که به این محدوده در واقع value area گفته میشه که این عدد 70 قابل تغییر هست. حالا شما میتونید عددهای متفاوت هم در نظر بگیرید که اندیکاتور این رو هم شناسایی میکنه. خب بریم اندیکاتور رو اضافه بکنیم به چارت. این رو با عنوان فیکس رنج والیوم پروفایل من نوشتمش که اون فیکس رنج یعنی یک محدوده ثابت رو داره در نظر میگیره، اون محدوده زمانی رو، و توی اون والیوم پروفایل رو ترسیم میکنه. این رو اضافه بکنیم به چارت. تنظیماتی داره که از پنجره تنظیمات قابل تغییر هست.
هرچند بعداً اون رو در قالب پنل هم میتونیم تغییر بدیم. مثلا الان تایم فریم پایینتر اینجا به صورت پیش‌فرض ترو هستش که از دیتای تایم پایینتر استفاده خواهد کرد، ولی خب شما اگر نخواهید میتونید این رو غیر فعال بکنید. من با همین تنظیمات پیش‌فرض این رو اضافه میکنم به چارت. توی یک محدوده حالا اولیه این ترسیم انجام میشه. اینجا ببینید تایم فریم چارت 1 ساعت هست، ولی اینجا میگه که اون تایم فریم محاسباتیمون 1 دقیقه است. این میاد نگاه میکنه ببینه پایین‌ترین تایم فریم که 1 دقیقه است آیا توی محدوده زمانی دیتا داره یا نه، چون ما هر چقدر توی گذشته چارت بریم ممکن است تایم فریم های پایین‌تر اونجا داده نداشته باشن. این میاد بالاترین تایم فریمی رو انتخاب میکنه که توی این بازه زمانی ازش دیتا داریم و اون رو مبنای محاسبه قرار میده و این رو حالا من میتونم جابجا کنم، مثلا توی این محدوده لگ صعودی که داشتیم قرارش بدم. خب لول های مختلفی یا بگیم ردیف های مختلفی که در نظر گرفته شده، حجم هر کدوم هم محاسبه شده، اینجا نوشته شده. این محدوده‌ای که با رنگ متفاوت هستش همون ولیو اریا هستش. این خط سبز رنگ در واقع بیشترین حجم رو مشخص میکنه، همون POC هستش که اینها رو اگر بخوایم تغییرشون بدیم اینجا برای هر والیوم پروفایل یک گزینه اینجا اضافه میشه، گزینه تنظیمات، که اگر روی این بزنیم این پنل اینجا باز میشه. میتونیم رنگ بوردر یا مرز دور تا دور این باکس ها رو تغییر بدیم اگر بخوایم و این رنگ زمینه‌ای که اینجا هست این قابل تغییر هستش. حتی میتونیم اون رو در واقع غیر فعال بکنیم رنگش رو. عددهایی که اینجا نوشته میشه به صورت خودکار سایزشون مشخص میشه چون توی تنظیمات روی آوتو هست، هرچند ما میتونیم توی تنظیمات سایز اینها رو هم تغییر بدیم. حتی اگر نخواهیم ببینیم میتونیم رنگ رو غیر فعال بکنیم. این پوینت آف کنترل که اینجا هستش رنگش قابل تغییر هست. تعداد ردیف ها به صورت پیش‌فرض 24 تا هست، میتونیم عدد دیگه ای رو هم در نظر بگیریم و همینطور این ولیو اریا که به صورت پیش‌فرض با 70% هست و با این رنگ نمایش داده میشه که این رنگ قابل تغییر هستش، حتی اگر نخواهیم ببینیم میتونیم غیر فعالش بکنیم. و اینکه این 70% رو ما میتونیم عدد پایینتر بگذاریم، خب طبیعتاً محدوده کوچکتری رو نمایش خواهد داد، یا حتی میتونیم مثلا 100% بگذاریم، خب طبیعتاً باید کل ردیف ها رو پوشش بده دیگه. و اینکه این محدوده با موس قابل جابجا شدن روی چارت هستش، اون محدوده‌ای که والیوم پروفایل داره ترسیم میشه و حتی میتونیم به موازات این والیوم پروفایل دیگه‌ای هم اضافه بکنیم. یعنی من الان میتونم اندیکاتور رو مجدد به چارت اضافه بکنم. نکته‌ای که مهم هست برای اینکه تداخل به وجود نیاد بین پروفایل های مختلفی که روی چارت هستن، چون اینها با آبجکت های مختلف دارن ترسیم میشن، من اینجا ماجیک نامبری رو ترسیم کردم که اگر قرار هست اندیکاتورها به موازات هم چندین بار روی چارت اجرا بشن، با ماجیک نامبرهای مختلف اینها رو اضافه بکنیم. مهم نیست چه عددی باشه، مهم اینه که اونهایی که روی این چارت هستن عددا متفاوت باشه. من اینجا با یک عدد متفاوتی این رو اضافه میکنم به چارت و الان یک والیوم پروفایل دیگه ای اینجا اضافه شد که این رو مستقل از اون میتونم تغییر بدم و همینطور تنظیماتش رو میتونم اینجا مثلا این محدوده ولیو اریا رو مثلا بیام با رنگ متفاوت نمایش بدم که این مستقل از این هستش، یعنی تنظیمات این جدا هستش و تنظیمات این هم جدا و مستقل از هم هستش. امیدوارم که اندیکاتور مفیدی باشه برای شما. در خدمتتون هستم. شاد باشید.